در آخرین ساعات یک از روزهای دی ماه سال 1373 فرماندهی میان سال به همراه معاونان و مشاورانش با یک هواپیمای اختصاصی فرودگاه نظامی اصفهان را به قصد تهران ترک کرد. هنگامی که او خسته و با چشمان قرمز از بیداری طولانی قدم به درون هواپیما گذاشت، هیچ کدام از مشاهیت کنندگانش نمی دانستند. این آخرین پرواز شخصیتی است که توانست در دوران کوتاه فرماندهیش نیروی هوایی کشور را متحول سازد. سالها قبل کودکی لاغرندام و ریز نقش روزانه بالغ بر 10 ساعت در این مکان کار میکرد. او هر روز صبح با طلوع خورشید چندین کیلومتر مسیر خانه تا این نقطه را پیاده میامد و برای دست موزی اندک تا غروب آفتاب کار میکرد. نام این کودک منصور. ذریع کوچک و ساده این امامزاده همه پناه کودکی من است. دورانی که دیگر پدر در کنارم نبود. پدرم دامدار بود و کشاورز و اهل سمیرام اصفهان بود، ولی به اعتراف خودش به هیچ سرزمینی تعلق نداشت. از 16 سالگی دست به یک سلسله سفرهای طولانی زد و اکثر نقاط ایران، عراق، شامات و عربستان هم سفر کرده بود با اسب یا پیاده. انگار به دنبال چیزی میگشت و به گفته خودش آن را نیافت، آرام نگرفت. به دنبال نوع آرامش درونی بود. عاقبت این آرامش را جایی در حاشیه کویر یافت. باخاس روستای نسبتاً آبادی است در مغرب شهرستان ورامین. هنوز سالمندانی وجود دارند که پدر منصور را به یاد دارند، ولی هیچ کس به روشنی نمی داند چرا او بی خبر یک روز صبح به همراه فرزندان از خانه خارج شد و دیگر هرگز باز نگشت. نمی دانم چگونه و به چه دلیل دفعتاً با خاص را ترک و در کنار امامزاده شازده ابراهیم ماند و تا زنده بود هرگز آن را ترک نکرد.
در آن روزگار شاهزاده ابراهیم بسیار بی‌رونق‌تر از امروز بود. یک گنبد کوچک گلی، حیاتی خاکی و در مقابلش کویر بود که تا بی نهایت امتداد می‌یافت. تنها دارایی امامزاده یک چشمه کوچک آب بود که حاج حسن آن را بدل از چشمه زندگی گرفته دست به کار شد. مرشد حسن دنیا دیده، با تجربه، دانا و از همه مهمتر دیندار بود. به همین جهت خیلی زود مورد توجه اطرافیان قرار گرفت. ظرف چند سال روستای جدیدی در اطراف امامزاده شکل گرفت. شیخ حسن نامش را ولی آباد گذاشت. همکنون نیز ولی آباد تنها روستای منطقه است که دارای کوچه ها و خیابان های مهندسی است. نامنی در منطقه پدرم بیمعنی بود. کسی جرأت شرارت و یا ایجاد مزاحمت برای دیگران را نداشت. پدر برای من سمبل اقتدار، اعتماد، عدالت، خودباوری و جسارت بود. اگر بگویم اولین تصاویر کودکانه‌ای که از خدا در ذهن من نقش بست به دلیل رفتار و منش پدر بود، اغراق نگفتم. اصغر منشیرین یه دوز بود، یه گردن کلوف بود و قد داره بند بود به قول خودمون، درست شد؟ ولی همین دزد قد داره بند رو این خدا رحمتش کنه، این اووردش باش حمایتش کرد، کمکش کرد، راش انداخت، شد یه کسی که اون حسینیه الان داره اونجا قرچه که برامی درمانگاهی داره، فلانی داره، یک صالحات و باقیاتی برای خودش گذاشت، همون کسی که دزدی میکرد تا پنج روز. هر که یکی بود یه گاب داد، هر که دوتا بود یه جفت داد، خونه و همینطور زمین متر کرد داد دستش، خونه هاشونو میرفت دراش خودش میذاشت، نه دستش بالا میکرد، میگوی کاگلش درست کنین، شما موز ندین، ندارین، خودم در این اتاقای نار میبرد میذاشت. در آن روزگار اندیشم در مورد پدر متوجه هر چیزی بود جز مرگ. اگر می شود مردی به هیبت پدر تسلیم مرگ شود. در آن زمان اغلب آبادی ها از طریق کوره راه ها و جاده های مال رو به شهر متصل می شدند. ولی آباد از معدود روستاهای منطقه بود که به همت مرشد حسن دوبار در هفته اتوبوس به آنجا رفت و آمد داشت. راننده اتوبوس پیرمرد با تجربه و خوشنامی بود که هرگز در کارنامه شغلیش حادثه‌ای وجود نداشت. یک روز صبح هنگامی که اتوبوس آمد، راننده آن شخص دیگری بود. اتفاقا همان روز مرشد حسن باید برای انجام کاری به شهر می رفت. جاده ولی آباد برای رسیدن به شهر باید از خط آهن عبور می کرد. آن روز راننده جوان منتظر نماند تا ابتدا قطار عبور کند، ولی اتوبوس روی خط راه آهن خاموش شد. پیش از آن که مسافران بتوانند اتوبوس را ترک کنند، قطار از راه رسید. تا یک ماه شبا خواب میدیدم، عذابم میداد، چون من چی کار کنم؟ پیش از هر کس باد صدای مهیب حادثه را به روستا رساند. من 9 ساله بودم که جسد پدر را دیدم.